صورتم داغ شد، گوشی تو دستام میلرزید. اشکا چشمامو پر کرده بود، اما باورم نمیشد. اون عکس مال کی بود؟ 13 سالم بود. داشتم برای امتحان فردا آماده می شدم که دیدم مامان از آشپزخونه صدام زد. کتاب رو بستم و رفتم توی آشپزخونه. داشت پیاز خورد می کرد. گفتم جان صدام زدی؟ همزمان که دستش رو برد زیر شیر آب گفت سوگن زودتر درساتو بخون که امشب عمو اینا میخوان بیان. لبخند ریزی زدم و از اینکه سهیل رو میخواستم ببینم خوشحال بودم. اون موقع سهیل 17 سالش بود و ما از بچگی با هم همبازی بودیم و به شدت صمیمی. سهیل همیشه هوامو داشت و بهم توجه میکرد و من از این توجه حس خوبی میگرفتم. درسام رو خوندم و بعد از شام عمو اینا اومدن، ولی با گل و شیرینی. همه با تعجب به هم دیگه نگاه کردیم. مامانم ابروی بالا انداخت و گفت بفرمایید داخل. هرچی چشم چرخوندم سهیل رو ندیدم. اومدن نشستن و ما هنوز نمیدونستیم برای چی گل و شیرینی آوردن. من و خواهرم که 2 سالی از من بزرگتر بود توی آشپزخونه داشتیم چای میریختیم که صدای مامانم رو شنیدم که میگفت خیر باشه، گل و شیرینی برای چیه؟ که عمو گفت خیر انشالله. خلاصه پذیرایی کردیم و نشستیم که یهو عمو دستی به ریشاش کشید و گفت داداش اگر اجازه بدید میخوایم سوگن رو برای سهیل خواستگاری کنیم. اینو که شنیدم قلبم ریخت. به سختی آب دهنمو فرو دادم. خیلی از این اتفاق خوشحال بودم. باورم نمیشد که بعد از سکوت عمیق چند لحظه‌ای یهو بابام گفت راستش سوگند و سهیل هنوز سنی ندارن و از همه مهمتر سوگند خواهر بزرگتر داره که هنوز ازدواج نکرده. که عمو گفت میدونم، منم همینا رو به سهیل گفتم، ولی دلش بد جور گیر کرده و گفته اگه نریم خواستگاری خودشو میکشه. البته که ما از خدامونه سوگند عروس ما بشه. مامانم که انگار با بابام هم عقیده بود حرفش رو تایید کرد، ولی هیچکس از من نظری نخواست. خوشحالیم به یکباره فروکش کرده بود. حس می‌کردم اینجوری حرف زدن سهیل رو از من میگیره. اما از اون طرف خوشحال بودم که سهیل انقدر دوستم داره. خلاصه عمو تکلیفی که سهیل ازش خواسته بود رو انجام داد و صحبت‌ها زده شد و رفتن. دیگه کسی راجع به این قضیه حرفی نزد. منم میترسیدم سهیل رو از دستش بدم. اون موقع گوشی نداشتم، بنابراین رفتم با گوشی مامانم به سهیل پیام دادم که سلام خوبی؟ سوگندم، نمیدونم بهت چی گفتن از اون شب خواستگاری، ولی من دوست دارم. چشمامو بستم و ارسال کردم. قلبم داشت توی دهنم میزد. اولین بار بود که داشتم از احساسم بهش میگفتم که یهو پیام اومد و نوشته بود سلام، راستش منم خیلی وقت بود میخواستم بهت بگم ولی روم نمیشد. الانم انگار دارم خواب میبینم، باورم نمیشه. صحبت کردیم و قرار شد صبر کنیم تا موقعی که آبجیم ازدواج کنه و تا اون موقع بابامم راضی کنه، چون بابام انگار رضایت نداشت. خلاصه گذشت تا حرف من و سهیل بین فامیل پخش شد. اون موقع برای دبیرستان امتحان دادم. تیزهوشان قبول شدم و هدفهای بزرگی داشتم. اما چون سهیل تا دیپلم خونده بود، خیلیا بودن که شروع می‌کردن به بدگویی ازش که دخترتون رو بهش ندید. لیاقت دخترتون بیشتر از اینه و از این حرفا. هر بار که اینا رو میشنیدم کلافه میشدم، اما باعث نمیشد از دوست داشتنش دست بکشم. اون موقع دخترم که متوجه رابطه من و سهیل شده بود یه روز اومد خونمون پیش من و گفت سوگن راستش یه چیزی میخوام بگم، دو دلم. چشماش رو ریز کرد و گفت میدونم سهیل رو دوستش داری یا، ولی ترسیده بودم. قلبم داشت به شدت میزد که گفتم ولی چی؟ دستامو گرفت و گفت از من ناراحت نشو، ولی سهیل با خیلی از دخترها در ارتباطه. همجور که بهش خیره شده بودم گفت از من نشنیده بگیر، اما کسی دیگر رو میخواسته و بهش نرسیده. بلند خندیدم که گفت باشه بخند، باور نکن من که دروغی ندارم بهت بگم. حتی خواستگاری رویا خواهرم هم رفته. من دروغ میگم؟ رویا چی؟ برو ازش بپرس. خندم به آنی روی لبم خشک شد. قلبم شکست. سرم انداختم پایین و در حالی که سعی داشتم لرزش چشمام رو نبینه گفتم باشه ریحانه، مهم اینه که الان دوستم داره، منم دوستش دارم. گذشته ها گذشته. سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت سرتو کردی زیر برف، خودت میدونی و خودت. بلند شد و رفت. من موندم و کلی علامت سوال. زنگ زدم به سهیل و با گریه گفتم چی شده و چی شنیدم. سعی داشت آرومم کنه و گفت سوگن عشقم، ریحانه دروغ میگه، من فقط تو رو دوست داشتم و دارم. ریحانه هم داره از حسادت اینا رو میگه. کی میخوای دوست و دشمنتو بشناسی؟ همینجور که گریه میکردم گفتم داری راستشو میگی؟ نفسشو داد بیرون و گفت آره قربون اشکات برم، گریه نکن دلم میگیره. با حرفاش آرومم کرد. البته که هیچ وقت حاضر نبودم دلش رو بشکنم و همه جوره پاش ایستاده بودم و حرفای ریحانه رو فراموش کردم.
از این به بعد دیگه حرف هیچکی نه برام مهم بود نه باور می‌کردم. سهیل مدام بهم حرفای عاشقانه می‌زد. انقدر دوستم داشت که همه حرف و حدیث‌ها رو با خودش می‌شست می‌برد. 4 سال از این موضوع گذشت و من 17 سالم شده بود. پدرم هنوز دو دل بود برای رضایت و فقط قرار شد بریم آزمایش بدیم ببینیم مشکلی داریم یا نه. آخه ازدواج فامیلی بود و می‌خواستیم تا جدی‌تر نشده بیشتر از این خیالمون راحت بشه. خلاصه یه روز صبح بیدار شدم و سریع حاضر شدم. سهیل اومد دنبالمون و رفتیم برای آزمایش. انقدر استرس داشتم که حد نداشت و مدام نگران این بودم که خونها به هم نخوره. تا نوبتمون بشه داشتم از استرس جون میدادم. بدنم یخ کرده بود و بی‌دلیل الکی میخندیدم. یک دلشوره بدی هم داشتم. نوبت آزمایش شد و رفتم داخل. دستام همینجور میلرزید. آزمایش انجام شد و گفتن 1-2 روز دیگه آماده میشه. خلاصه تا جواب بیاد من از قضا افتادم تا اینکه یه روز از کتاب و بستم گذاشتم کنار که دیدم سهیل زنگ زد و گفت جواب آزمایش رو گرفتم. دیدم صداش ناراحته. قلبم لرزید. استرس تمام وجودم رو گرفت. با صدای لرزون پرسیدم خب. گفت خب که خب. قلبم واقعا داشت از جاش کنده میشد. خودم رو برای شنیدن همه چیز آماده کرده بودم. از استرس داشتم با دندون گوشه ناخنم رو میکندم. سرمای بدی وجودم رو گرفت. نفسم رو به سختی دادم بیرون و گفتم بگو جواب چی شد سهیل؟ دارم از استرس میمیرم. آهی کشید و با این آهش تا آخر حرفاشو خوندم. اشکام دونه دونه پایین اومدن که گفت سوگن داری گریه میکنی؟ هیچی نگفتم. نمیتونستم جوابشو بدم. شدت گریه‌هام بیشتر و تبدیل به حق شد. بین گریه‌هام شنیدم که گفت سوگن عزیزم نمیخواستم ناراحتت کنم. به خدا شوخی بود. یه لحظه ساکت شدم و گفتم چی گفتی؟ یهو خندید و گفت هیچ مشکلی نداریم عشقم. نفس آسوده‌ای کشیدم. این بار از خوشحالی گریم گرفته بود. انگار روی ابرا بودم. اون روز 1 ساعتی حرف زدیم و سهیل میگفت خانم خودمی خیالت راحت باشه که هیچ مشکلی سد راهمون نیست. روزها میگذشت اما هنوز خبرها و حرفها و دخالت‌ها ادامه داشت. اما من و سهیل قول داده بودیم جلوی همه بایستیم. بیشتر خبرها از طرف دخترعمم ریحانه بود که تقریباً برای همه آشکار شده بود که چه زندگی خراب‌کنیه. انقدر که زندگی چند نفر رو خراب کرده بوده. سهیل و عموم بهم میگفتن باهاش نگرد ولی خود سهیل باهاش خیلی راحت بود. منم ناراحت میشدم و بهش گلایه میکردم که میگفت سوگن عشقم به خدا ما مثل خواهر برادریم با هم و قصدی نداریم. عشق اول و آخر من تویی. ولی خب من که میدونستم ریحانه چه مار 7 خطیه و میدونستم به سهیل چشم داره. توی این 4 سال با رفتارش بهم ثابت شده بود. آخه خیلی وقتا تا ریحانه متوجه میشد سهیل اومده خونمون میومدن اینجا و شروع میکردن با سهیل شوخی کردن که حرص منو در بیارن. خیلی وقتا هم موقع شوخی‌هاشون یه نگاهی به من مینداخت که ببینه چی کار میکنم. خلاصه از این رفتارها و ارتباطها عمیقا ناراحت بودم و مدام گریه میکردم و ناراحت میشدم. سهیل بهم قول میداد رابطه‌شو با ریحانه قطع کنه، اما بعد مدتی دوباره شروع میکردن. بارها به سهیل گفتم به ریحانه پیام نده. چرا دل منو میشکنی؟ میگفت فقط تو مهمی. گور بابای ریحانه. قبل از اینکه ادامه داستان رو بشنوید ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. فرداش ریحانه به بهانه‌ای میومد پیشم و بهم میفهموند که سهیل هنوز بهش پیام میده. از گریه و ناراحتی شده بودم پوست استخون. حس میکردم سهیل رو از دست دادم. تا اینکه 2 ماهی گذشت و مامانم دیگه واقعا از این جنگ روانی و خبرها و ناراحتی‌های من خسته شده بود، چون خیلی بهم فشار میومد. یه روز به سهیل پیام میده و میگه ما خسته شدیم از این حرف و حدیثا. سوگن داره از بین میره. از بس خونه دل خورد به خاطر تو اون ریحانه. دختر من توی خونه بمونه بهتر از اینه که زن یکی مثل تو بشه. وقتی فهمیدم اینا رو مامانم بهش گفته نگران شدم و اولین چیزی که ازش پرسیدم این بود چه جوابی داد. مامانم شونه‌هاشو بالا انداخت و گفت هیچی. چی داشت که بگه؟ تپش قلبم شدت گرفت. با ناراحتی گفتم چرا اینا رو بهش گفتی؟ چرا بهش گفتی من توی خونه بمونم بهتره؟ اگه باور کنه و بره چی؟ با گریه اینا رو میگفتم. مامانم که همینجور هاج و واج نگام میکرد گفت به خدا طاقت ناراحتی‌هات رو نداشتم. باید زودتر از اینا یه بزرگتر پیدا میشد و باهاش حرف بزنه تا به خودش بیاد. دخترم یکم صبوری کن. دنیا به آخر نمیرسه که. اصلا مگه بابات رضایت داشته؟ باباتو راضی کرد؟ نه. فقط دنبال حواشی و حرف و حدیث بودین. قول میدم به خودش میاد و درست میشه. ولی من سهیل رو میشناختم. مامانم نباید اینجوری باهاش حرف میزد. با گریه رفتم سمت گوشی که با سهیل حرف بزنم. بگم من هنوز دوستش دارم. بگم از صحبت‌های مامانم ناراحت نشه. اما با چیزی که دیدم ته دلم خالی شد. صورتم داغ شد. گوشی توی دستام میلرزید. اشکامو پاک کردم که واضح ببینم. باورم نمیشد. بلاکم کرده بود. از همه جا بدون اینکه حتی چیزی بهم بگه.
بدنم یخ زده بود. با خشم رفتم سمت مامانم و گفتم خیالت راحت شد؟ همینو می‌خواستی؟ بغلم کرد و سعی داشت آرومم کنه. حالم که بهتر شد رفتم پیج فیک زدم تا باهاش حرف بزنم. ولی به محض اینکه متوجه شد منم بلاکم کرد. قلبم داشت می‌ایستاد. من هنوز همون سوگن بودم، همونی که طاقت نداشت اشک چشمام رو ببینه. چرا داشت با من اینجوری رفتار می‌کرد؟ آخه یکی نبود بهش بگه چرا بلاک می‌کنی؟ اصلا بیا بگو یه زمانی می‌خواستمت ولی دیگه نمی‌خوامت. تا منم توی برزخ نمونم. دستم به هیچ جایی بند نبود. روی تخت توی خودم مچاله شده بودم و داشتم گریه می‌کردم که مامانم اومد توی اتاق صدام کرد. لبه تخت نشست و منم بلند شدم کنارش نشستم. بغلم کرد و گفت مامان قربونت بره قشنگم، طاقت گریه‌هاتو ندارم. اگر با سهیل اونجوری حرف زدم چون دیدم جیگر گوشم داره ذره ذره آب میشه، ولی اگر تو با سهیل خوشحالی من مادر میرم ازش عذرخواهی میکنم. گوشیش رو برداشت و زنگ زد به سهیل ولی جواب نداد. یکی خورد و گفت حتما حواسش نیست، بهش پیام میدم، تو خودت رو ناراحت نکن. مامانم بهش پیام داد و به خاطر من ازش عذرخواهی کرد. ولی چیزی که خیلی زجرآور بود این بود که سهیل هیچ جوابی نداد. انگار این اتفاق براش خوب بود و به خواستش رسیده بود. یعنی تمام خاطرات عاشقانه‌های 4 سالمون به همین حرف مامانم بند بود. اون همه آرزو برای زندگیمون و آینده‌مون یعنی هیچ بود. روزهام سیاه سیاه شده بودن. هیچ جوره نمیتونستم فراموشش کنم. توی فامیل مدام میدیدمش و انگار نه انگار یه روزی جونش به جونم بسته بود. هدفهای بزرگی برای زندگیم داشتم و میخواستم دندون پزشکی قبول شم، ولی به خاطر اتفاقات پیش اومده اون سال رتبه کنکورم خوب نشد. دوباره پشت کنکور نشستم ولی این بار توی رشته ریاضی کنکور دادم و دانشگاه شهر دور مهندسی قبول شدم. جزء هدفام نبود، اما همین که از اون شهر و آدماش و فامیل‌ها دور می‌شدم برام بهتر بود. ترمی یک بار میومدم پیش خانوادم و برمیگشتم. انقدر از لحاظ روحی داغون بودم که خیلی شبها آرزوی مرگ می‌کردم. این بین خواستگار هم داشتم ولی به هیچ کدوم نمیتونستم فکر کنم چون دل و جونم جای دیگه بود. یادم اولین خواستگاری که اومد به سهیل پیام دادم و گفتم، اما براش اهمیت نداشت. میگفتم دلم پیش توئه، نمیتونم به کس دیگه دل بدم. بیا به هم فرصت بدیم، ولی اون انگار من رو نمیدید. خیلی براش دست و پا میزدم اما اون شده بود دریای طوفانی و منم شده بودم آدمی که داشت غرق میشد. ریحانه هم از آب گلالود ماهی میگرفت و مدام از طرف من یه مش حرفای الکی در می آورد تا اینکه یه روز عموم خونه ما بود. سهیل زنگ زد بهش و صداش داشت پخش میشد. شنیدم که داشت میگفت به سوگند بگو اینقدر پشت سر من حرف نزنه. یعنی چی که رفته به ریحانه گفته من سهیل رو هیچی حساب نمیکنم. چشمام از تعجب باز مونده بود. من اصلا راجع به سهیل با ریحانه حرف نمیزدم. از اونجا به بعد بود که فهمیدم اونی که هیزم توی این آتیش میندازه ریحانه است. ولی نمیدونم چرا همه خودشونو کشیده بودن کنار و کاری نمیکردن. این مدت تا خواستگاری برام میومد اما میگفت تو عروس خودمی. یا هر وقت کسی متوجه میشد بین من و سهیل چه اتفاقی افتاده عموم میگفت چیز خاصی نیست، بینشون یه مشکلی پیش اومده که قابل حله. اینا فقط حرفای عموم بود ولی رفتارهای سهیل اینا رو نشون نمیداد. هیچ کس هیچ پادرمیونی نمیکرد. 2 سال دیگه هم از بعد ورودم به دانشگاه گذشت و سر جمع شده بود 4 سال که سهیل رو نداشتم. شب تولدم بود که دیدم ریحانه بهم پیام داد و تولدم رو تبریک گفته بود. تشکر معمولی ازش کردم که یهو گفت سوگند سهیل برای تولدت استوری گذاشته، مشخصه هنوزم دوست داره. از پیامش جا خوردم. کی داشت اینو بهم میگفت؟ سهیل برای من استوری گذاشته بود؟ امکان نداشت. دوباره دلم لرزید که ریحانه گفت به نظرم بهش پیام بده و دوباره رابطتون رو شروع کنید. با حرفایی که ریحانه میزد هوایی شدم ولی هنوز متعجب بودم که چرا اینقدر مهربون شده. خیلی اصرار کرد که بیا بهش پیام بده، فرصت دیگه‌ای بهش بده و از این حرفا و منم مجدد به سهیل پیام دادم. اونم انگار منتظر بود که فقط بهش پیام بدم. آخه شروع کرد به نوشتن یه عالمه شرط و شروطی که مشخص بود از قبل آماده کرده. شرطایی که هیچکس قبول نمی‌کرد اما من به خاطر اینکه دوستش داشتم قبول کردم. شرط کرده بود دیگه بهش گیر ندم، هر موقع هر جا دوست داشته باشه با هر کی که بخواد میره و حق ندارم بازخواستش کنم که چرا حتی دیر اومده. رابطه‌مون شروع شد ولی حسم میگفت چیزی مثل قبل نمیشه. یک سردی و خجالتی بینمون بود. خلاصه بهم گفت سوگند دلم برات تنگ شده، زودتر بیا شهرمون تا ببینیم همو. اون شب انقدر این یک جمله رو خوندم و به یاد گذشته ذوق کردم که چشمام درد گرفته بود. هنوز 1 ماه هم نشده بود از شروع رابطمون که داشت ولنتاین هم میرسید.
پولامو جمع کردم و براش کادو خریدم که هر وقت دیدمش بهش بدم. اینقدر بابت ذوق داشتم که عکسش هم براش فرستادم. این مدت استوری‌های ریحانه تماماً غم و ناراحتی ناشی از تنهایی بود. همه چیز مشخص بود اما نمیخواستم قبول کنم. چند روز گذشت و یه شب داشتیم حرفای معمولی میزدیم که یه دفعه سر یه مسئله بی‌اهمیتی که چرا شام نخوردم بحث درست کرد. هرچی از دهنش در اومد گفت و بدون توجه به حرفای من یه دفعه بلاکم کرد. دوباره همون حالای بد تجربه کردم. دوباره بدنم یخ کرد و لرزید. تپش قلبم زیاد شد و اشک از گوشه چشمام پایین میچکید. این رفتارا رو حق خودم نمیدیدم. هدیه ولنتاینش گوشه اتاق داشت بهم دهنکجی میکرد. نباید دوباره یهویی میذاشت و میرفت. من که داشتم به نبودنش عادت میکردم. چرا دوباره اومد و رفت که اینجوری آتیش بزنه؟ قلبم داشت از سینم کنده میشد. فقط به گوشی خیره بودم و گریه میکردم. صبح کلاس داشتم. بدن خسته و کوفتم رو به سختی بلند کردم و رفتم سر جلسه. چند باری رفتم چکش کردم اما همچنان بلاک بودم. هم از چشمم افتاده بود هم حال دلم بد بود. باید باهاش کنار می اومدم و برای همیشه سهیل رو از قلب و فکرم و زندگیم پاکش می کردم. باز هم روزای تلخ و طاقت فرسا شروع شد و این روزها مصادف شد با ورود کرونا به ایران. منم تمام وسیله‌هامو برداشتم همراه با کادو ولنتاینی که به هزار امید و آرزو براش گرفته بودم آوردم خونمون. دوباره همون شهر، همون آدما، همون حس غریبگی. داشتم توی منجلابی که خودم به خاطر سادگیم باعثش شده بودم غرق می‌شدم. خیلی داشتم برای فراموش کردن سهیل می‌جنگیدم. برام تمام شده بود ولی نمیدونم چرا دلم هنوز براش پر می‌کشید. چند مدتی گذشت و یه روز عمو اومد خونمون. خبرگیری کرد و منم که دلم پر بود از این اتفاقات براش همه چیزو با گریه تعریف کردم. عمومم که خیلی دوستم داشت همراه من گریه کرد و گفت عمو کاری بهش نداشته باش، هیچی بهش نگو، خودش متوجه میشه کارش اشتباه بوده. من مدام یک علامت سوال گنده توی ذهنم بود که چرا همه خودشونو کنار کشیده بودن. همه داشتن غرق شدن من رو تماشا میکردن و کاری نمیکردن. عمو مینا هم حتما میدونستن دل سهیل دیگه با من نیست و از شرمندگی کاری نمیکردن و چیزی نمیگفتن. با تمام این چیزها ما همچنان به خانواده سهیل احترام میذاشتیم. خیلی از اون روز نگذشته بود که یک روز توی خونه نشسته بودیم و داشتیم با مامان صحبت میکردیم که صدای چرخش کلید توی در رو شنیدیم. سر برگردوندیم ولی بابام رو دیدیم که با چهره داغون اومد خونه. کمرش خم شده بود، چشماش شده بود کاسه خون. با نگرانی رفتم سمتش و نشست روی زمین، به دیوار تکیه داد و دستاش رو جلوی صورتش گرفت و من برای اولین بار گریه‌های بابام رو دیدم. اونجا فهمیدیم عمو تصادف کرده و فوت شده. شوکه شده نگاش میکردم. باورم نمیشد عمو فوت کرده باشه. دقایق برای لحظه ایستادن و بعد به خودم اومدم و شروع کردم گریه کردن. تشییع جنازه انجام شد و حالم به شدت داغون بود. قرار شد توی خونه براش مراسم بگیرن. خلاصه همه رو دعوت کردن جز خانواده ما رو. عمویی که تا وقتی زنده بود این همه رفت و آمد داشت با ما ولی انگار ما غریبه بودیم. تا اینکه یه روز ریحانه اومد خونمون و شروع کرد به گفتن اینکه آره سهیل به زنمو گفته اگه شما رو دعوت کنه خونه رو ول میکنه و میره. زنمو هم نتونسته ما رو دعوت کنه. باورم نمیشد. مگه ما چه کارش کرده بودیم؟ یعنی اینقدر از من متنفر بود؟ خیلی ناراحت شدم و به مامانم گفتم سهیل خیلی دور برداشته، حتما فکر میکنه من منتظر اونم که ازدواج نکردم ولی برای من تموم شده. با خودم گفتم این دفعه هر کی بیاد خواستگاریم قبول میکنم و میرم. همینم شد. انقدر عصبانی و دلشکسته بودم که با اولین نفری که 1 سال بعد فوت عموم اومد خواستگاری ازدواج کردم. اسمش کاوه بود. سهیل کلا برام تموم شده بود ولی حس غریبگی بدی داشتم. همیشه دوست داشتم با عشق ازدواج کنم ولی شد یک ازدواج سنتی که هرچی بیشتر ازش رد می‌شدم بیشتر می‌فهمیدم که اشتباه کردم. به جای اینکه دل ببندم داشتم عذاب می‌کشیدم. سر زندگیم بد قماری کرده بودم. از شانس من با کسی ازدواج کرده بودم که تعادل روحی روانی نداشت. خواستم زندگی بسازم نه اینکه توی زندگی بسوزم. گوشیم رو مدام چک می‌کرد. اگه چند دقیقه دیر جوابشو میدادم تهمت می‌زد که کجا بودی و با کی بودی. به نشستنم، لبخند زدنم، گریه کردنم، حرف زدنم به همه چیز حساس بود. انقدر اذیتم میکرد که به اصرار زیادم رفتیم پیش مشاور و انقدر شرایطش حاد بود که ارجاع داد به روانپزشک. اونجا فهمیدم که کاوه مشکل پارانوید داره و به گفته روانپزشکش باید تا آخر عمرش قرص بخوره. اینو که فهمیدم انگار آب یخ ریختن روی سرم. هرچی خانواده‌ام گفتن جداشو مقاومت کردم. میخواستم به همه مخصوصا سهیل ثابت کنم که خوشبختم. بنابراین ادامه دادم. دریغ از این که نمیدونستم قراره در آینده چه بلاهایی سرم بیاد.
انقدر رفتارهای کاوه غیر قابل کنترل شده بود که همش منو کتک میزد و بعد بلافاصله پشیمون میشد و گریه میکرد. میگفت سوگن خوب میشم، قول میدم خوب بشم، ولی تو از پیشم نرو. اینم از ازدواجم. من فقط میخواستم خوشبخت بشم، همین. میخواستم سهیل بفهمه که من بدون اون هم خوشبختم، ولی نشدم. آرزوها داشتم که به هیچ کدومشون نرسیده بودم. دنیا حسرتی که روی دلم انبار شده بودن. از همه متنفر بودم، حتی از سهیل. دیگه عشقی توی دلم ازش نبود. یادم یه روز سر موضوعی با کاوه بحثم شد. حمله کرد، اومد طرفم و سرمو گذاشت بین دوتا دست مش شده‌ش و کوبید به دیوار. چند بار این کارو تکرار کرد و برای چند ثانیه‌ای از حال رفتم. تا به خودم اومدم دیدم سرم توی دستای کاوه است و داره با نگرانی نگام میکنه. خونه دور سرم میچرخید. قلبم طوری شکسته بود که باز شدن بندش رو احساس میکردم. از اون روز به بعد بارها این کار رو تکرار کرد و من هر بار میرفتم اون دنیا و برمیگشتم. فقط گریه میکردم و یاد سهیل میافتادم که باعث شده بود الان اینجا توی این حال باشم. دقیقاً 5 سال بود که برای صبر کرده بودم و بعد ازدواج کرده بودم و از این بابت خیالم راحت بود که نهایت تلاشمو کردم. اما این زندگی نبود که میخواستم. کافی بود فقط کاوه بهم دل بده، تمام جونمو میریختم به پاش، ولی مشکل روانی داشت که روز به روز بدتر میشد. جز خانوادم هیچ کس نمیگفت مرده ای زنده ای. روزهای سختی رو پشت سر میذاشتم، چه شب و روزهایی که نمیگذشتن و عذاب میکشیدم. خانوادم پا به پای من داشتن آب میشدن. یه روز پدرم اومد کنارم نشست و گفت دخترم، این زندگی که تو داخلش هستی زندگی نیست. این همه داری خون و دل میخوری برای چی؟ که به همه ثابت کنی حالت خوبه و خوشبختی؟ چرا خودتو فراموش کردی؟ به چه قیمتی میخوای خودت رو خوشبخت نشون بدی؟ به قیمت ذره ذره آب شدنت؟ به قیمت جونت؟ بس هرچی نون توی خون زدی و خوردی. هر تصمیمی گرفتی ما پشتت هستیم، نگران نباش. از حرفای بابام گریم گرفته بود. راست میگفت، من خودم رو فراموش کرده بودم. حرفاش برام تلنگری شد و تصمیم گرفتم جداشم. خیلی هم طولی نکشید که هرچی داشتم و نداشتم، حتی مهریم رو بخشیدم و گفتم فقط جداشم تا جونم رو آزاد کنم. با هزار تلاش و سختی جدا شدم و افسردگی بعد از طلاقم شروع شد. روز به روز حالم بدتر میشد. حرف و حدیث‌ها کم و بیش به گوشم میرسید و این خیلی عذابم میداد. دیگه ذوق هیچ کاری رو نداشتم. زندگیم داشت به معمولی ترین حالت خودش میگذشت. اگه یه روز خوب بودم به جاش تا یک هفته حالم بد بود. روزها میگذشت و یک شب اتفاقی توی اینستا استوری ریحانه رو دیدم. بلند شدم نشستم، آب دهنم رو به سختی فرو دادم و بابت چیزی که میدیدم دستم رو گذاشتم روی قلب مچاله شدم. دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. ریحانه و سهیل توی یک قاب و ایموجی حلقه‌ای که گذاشته بودن داشتن بهم دهنکجی میکردن. چند بار پلک زدم که حاله اشکی که جلوی دیدم رو گرفته بود کنار بره تا واضح‌تر ببینم. دیدم خوبم دیدم. این بود همون آینده‌ای که داشتم خودم رو براش با آب و آتیش می‌زدم. درسته چیز دور از انتظاری نبود، ولی با این وجود خیلی ناراحت شدم. نه به خاطر احساسی که داشتم، نه، چون خیلی وقت بود احساس در من نسبت به سهیل مرده بود. به خاطر بازی که با احساسم شده بود، به خاطر سادگیم، به خاطر احمق به نظر رسیدنم، به خاطر حیله‌ها و مکرهای پشت سرم. چقدر پشت سر من به خاطر احساساتم یعنی خندیده بودن. چقدر یعنی مسخرم کرده بودن. واقعا رفت با ریحانه‌ای که میگفت مثل خواهرمه ازدواج کرد. ریحانه هم رفت مثلا با همون پسری ازدواج کرد که آدم درستی نبود. از ریحانه خیلی ناراحت نبودم، فقط تنفرم از سهیل بیشتر شد، چون باعث همه این اتفاقات خودش بود. گریه کردم به خاطر دلی که از من به تاراج رفته بود و باعث شده بود بدترین ها رو تجربه کنم. هنوز نمیدونم چرا اون شب ریحانه منو سمت سهیل فرستاد و گفت برو که سهیل دوست داره. نمیدونم چه اتفاقی بینشون افتاده بود، ولی حسم میگه که با هم برنامه‌ای داشتن و میخواستن وجدان خودشون رو آروم‌تر کنن و بگن مشکل خودشه، شرط‌ها رو قبول نکرد و نخواست، چون شرط‌های غیر معقولی گذاشت، ولی چنین چیزی اتفاق نیفتاد به خاطر دل ساده من. الانم 2 ساله که جدا شدم و چون رشته مهندسی خونده بودم رفتم سر کار. هیچی نداشتم و تونستم با وام و کمک‌های خانواده‌ام یه ماشینم بخرم و الان از همه لحاظ مستقلم. همه اینا لطف خدا بود که نذاش همینجوری بمونم و بلندم کرد. ولی تا عمر دارم سهیل رو نمیبخشم که باعث این همه ناراحتی و سختی و کتک و اون شبایی که تا صبح میلرزیدم تا خواب میرفتم و موهای سفیدی که از 20 سالگی تو سرمه. ولی به نظرم عدالت خدا اینجوری نمیمونه که با این دلی که از من شکستن خوشبخت بمونن.
خواستگارم زیاد دارم ولی نمیتونم به کسی دیگه اعتماد کنم و قطعاً حالا به ازدواج فکر نمی‌کنم.